و لبهای با ایران نغمه خوان بانکی کرده آشیان بی تو جانان بازا بازا با تنین آواز خود با فسون و ناز خود بار دیگر بلرزان قلب دیاران دشمن و تنها نزاریم ماشالله سسم گرگ اومد کدوم گرگ؟ همون بود که سگر رو خورد نمیداره پیدا شدم از حسودی بخونه اگه یه روز ببینم کسی براش میمیره. سلام، چطورین؟ خوبین؟ اوضاع خوبه؟ همونجوری که میدونین ما چند روز دیگه مهمون کلی میاد خونمون. پس امروز صبح من اومدم یه سری خریدا رو بکنم، بعدش میریم پگا رو برمی‌داریم دوباره یه سری دیگه خرید میکنیم. به ولاگ مهمونی ما خوش اومدین، تا آخرش با ما باشین. اونجوری که در کتاب ها نوشتن یکی از مهمترین وسایل مهمونی مشروبات الکلیه. من خودم دوست دارم ولی خیلی نمیخورم، ولی خب باید بخریم برای اینکه مهمونا بتونن بخورن دیگه. عجب چیزیه اینجا، صحنه رو ببینید. جک دنیلز یه لیتری $78، قیمتش هم خوبه و 700 میلی $52. بریم ببینیم دیگه چی پیدا میکنیم. این ورم شراب های مختلف داریم که قاعدتا واسه مهمونی خیلی شراب نمیخوایم، ولی شراب هم داره مقدار زیادی و انواع زیادی. من خیلی هیچ وقت فن شراب نبودم، ولی خب استرالیا به شراباش خیلی معروفه. یعنی شما اگه اهل مشروبات الکلی باشید توی دن مورفی میتونین هر چی پول دارین در آوردین در خواهید آورد و در نخواهید آورد در ازهر من الشمس خرج کنین، چون که انقدر چیزای عجیب غریب جذاب داره که من که از خیلیش سر در نمیارم، ولی خیلی چیزای خفنی، مثلا انواع جینجر بیرای مختلف، انواع مشروب ها، آبجوها، ترکیب ویسکی با کوکا، ترکیب ویسکی با یادم رفت با اون آناناس یه چیزی، خیلی چیزای عجیب غریبی داره و منم واقعا حقیقتشو بخواین نمیدونم چی باید بخرم، نمیدونم که چند تا باید بخرم. اصلا پگا اول ویدیو نیست، نمیدونم باید چیکار کنم واقعا. خب میدونم منو بیشتر دوست دارین، ولی بدون پگا اصلا حال نمیده. خداییش نامردیه که اینطوره، بعد بدون پگا هم حال بده نه. ولی ببینیم به چه نتیجه میرسیم. خب من یه بسته باکس 24 تایی آبجوی کوپرز پیل ایل گرفتم. پیل ایل این آبجوهاییه که مقداری تصفیهش کمتره، یکم مزهش بیشتره و خودش هم یکم چیزتره، یکم رنگش اونقدر شفاف نیست. فکر کنم $62 بود 24 تاییش، ولی خب 24 تایی $51 و این داستان هم داره، ولی اون خوشمزه است فکر کنم. من خودم هیچ وقت فن ودکا نبودم، ولی اینجا گریگوز هم داره که فکر کنم بیشتر از یه لیتره، $99. گرونه. برای ودکا پسندنم اینجا رو بگیرم که ابسولوت داره $52 مثلا. من خیلی ودکا بلد نیستم واقعیتش، اما خودتون قیمت ها رو میتونیم ببینین دیگه. ابسولوت داره $68 و نمیدونم چرا ودکا دوست ندارم هیچ وقت. ببین این ور دیگه چی داریم؟ آفرین. اینجا میرسیم به انواع ویسکی های مختلف که ویسکی رو داریم مثلا $260، $320، $359. ماشاءالله، ما آدم باید از اینا واسه مهمون بگیره واقعا.
از من به شما نصیحت، هر جا گیج شدین و نمیدونستین کدومو بخرین، خیلی راحت یه عکس بدین چت جی پی تی، بگین الان کدوم قیمتشون خوبه، همونو بخرم، بریم ببینیم چی میگه. خب من یه سری عکس از همه قفس‌های ویسکی گرفتم، میخوام بدم چت جی پی تی ببینم چه خبره. خب آقا نوشته که مثلا بوفالو تریس خیلی خوبه، کیفیتش خیلی خوبه، ولی 97 دلاره. اینجا دارم بهتون نشون میدم. میکرز چورز 85 دلاره، خیلی خوبه. وودفال ریزرو 74 دلاره، اونم خیلی خوبه. جنتلمن جک 65 دلاره، اونم میگه خیلی خوبه، بالانس داره، اگه مهمونات حرفه‌ای نیستن تو ویسکی خوری اونو بگیر. حالا نکته اینه که جنتلمن جک رو پیدا کنم. خب پیداش کردم بالاخره. 700 میلی لیتر 65 دلار. خب بعد از کش قوس فراوان بین شیواز و جانی واکر بلک لیبل، اون جانی واکر مونده بودم ولی شیواز گرفتم. شیواز 1 لیتری 81 دلار. خب یه جینم گرفتم برای دوستان جین خور. اینم بخوام قفس‌های جین رو بهتون نشون بدم اینجا هست. من خودم جین رو دوست دارم ولی اونقدر نمیخورم. بریم ببینیم چقدر میشه. حساب کردم شد 205 دلار، با ممبرشیپ شد 191 دلار. خوب بود. بریم فروشگاه ایرانی، باید فروشگاه ایرانی هم خرید کنیم. اومدم فروشگاه ایرانی تو گلد کوست، یکی از تنها فروشگاه ایرانی گلد کوست که خیلی هم کارشون درسته. اکسین توی بیگراواتر همینجاست فکر کنم. باید خرید ایرانی بکنیم. خب خانم پگاه دستور عمل فرستادن که خریده چی باید باشه. زرشک مثل که اولین چیزشه. زرشک فکر کنم این خوبه دیگه، درسته؟ زرشک. و خب چیزای زیادی دارن دیگه، همه اینجا تمر هندی، دوغای خیلی خفن خوشمزه هم دارن. خب در نوت‌های خانم پگاه رو بالوچم بود، رو بالوچم برمی‌دارم، قیمتم 8.5 دلار. لواشک ها و گلاب و هزاران تا چیز دیگه. سس کاله، حتی سس کاله هم داره. همین چی اینجا هست، خیلی چیز زیادی داره. حالا چی میخوام؟ خلال پسته هم میخوام. اینجا کلی هم از این شیرینی ها و سوهان و از این چیزا داره که من عاشقشم ولی نمیخرم متاسفانه یا خوشبختانه، ولی خیلی چیزای خفنی داره. صاحب مغازه ایرانی ارادت داریم خدمتش. چکرم. خب فروشگاه ایران هم خرید کردیم. خلال پسته، پودر پاپریکا، خلال پسته و رب آلوچو، زرشک و پودر پول بیبر گرفتم برای غذا. حالا بریم کاسکو خرید کنیم. واو، من دیدم ویدیو بدون پگاه نمیشه. چه معنی داره من بدون ویدیو ویدیو بگیرم؟ بدون ویدیو پگاه بگیرم اصلا نمیدونستم چی باید بگم، کیو اذیت کنم. به خدا اصلا ویدیویی واقعا اصلا نمیشه، آدم نسته است. هیچ وقت شبی که فرداش 26 تا مهمون داریم با دوستاتون قرار نذاریم بریم بیرون. خوشگل نیست؟ از کجایی؟ دست دادیم پگاه رو. ساری. چی هست؟ دوستش دارم، خوشگله. لزومی داره؟ اگه دوستش داری بخر. برای کجاست؟ واسه هر جا. نه خوشگله ولی خب چرا نمیخری؟ چرا؟ نمیدونم. نه داریم، وسیله خیلی خونمون زیاد داریم ولی خوشگله بود چوبش. بیا اینه دیگه، این بازشه. کجا بذارم؟ یهو از دستش دادیم پگاه رو. نه خوشگله ولی جا نمیدونم کجا. اصلا رنگ چوبی که مورد علاقه. خب چرا نمیخریم؟ میذاریم کتاب میذاریم پیش، میذاریم یه جایی. این ارزون تر شد، اینو واسه انبارمون می‌خواستیم. نه 150 تا می‌خواستیم تو انبار بذاریم، وسیله بذاریم، ولی نو. فوری باید بریم خریدامونو بکنیم، گوشت مرغمونو در واقع اینو بگی، من اینو میارم، اینو بگیر. و بریم خرید خونه رو بکنیم و یه سری آماده سازی‌های غذاهای فردا رو باید امشب انجام بدیم. میشه کیوی برداری؟ بله عشقم. ممنونم. کیوی سبز نه، کیوی زرد میخوای؟ هر کیوی فرق نداره ولی این تخفیف خورده. 9.49 فرق نداره. کیوی تخفیف خورده، قیمتش خیلی خوب شده واسه مهمونی. آره امشب یه سری کارا رو بکنیم چون فردا باید بلند شیم، دوش بگیریم، دوباره خونه رو یه خورده آماده سازی کنیم و مهمونا اینجا توی استرالیا ساعت 6 تو خونتن. ساعت 6. من توی گروه واتساپ براشون نوشتم، آدرس گذاشتم، نوشتم منتظرتون هستم، هر کی دیر بیاد میزنمش. داخل پرانتزا نوشتم هر کی دیر میاد
بعد دوستام نوشته بودن که اینم از دعوت کردنه. دعوت کردنت هم این واقعاً. شکلیه. خلاصه واقعاً. یه سری چیزای مهمونی بگیریم. چه مهمونی بشه؟ چه مهمونی بشه؟ 5 تا گفتی 5 6 تا غذا داریم؟ نه خیر، من فقط غذاهای- با بچه‌ها حرفای دیگه زدم. من نمیدونم پدرام تو ویدیو به شما چیا گفته، ولی بچه‌ها لهم، خستم، شکفتم. جمعه است امروز، فرداش هم بس مهمونا میان. جمعه که میشه آدم تمومه. حالا اینقدر فکر یعنی تمومی نکن. واقعا همه فکر جمله. شروعی دوباره کن. 5 روز پشت هم 6 و نیم صبح پا شدم. اینجا چیزی نمیخواد. بچه رو اومدی اینجا؟ نمیدونم، گفتم یه نگاه بندازم. دسر میخوام. از این کیک یزدی هم چقدر خوبه، خیلی خستم. خوشمزه. با اینکه خستم همینجوری پشت هم حرف میزنم. کیک یزدی ها خوبن ها. بریم ببینیم چی میخریم. شما رو در جریان میذاریم در خرید امشب و بقیه کارهای دیگه. خب ما توت فرنگی برداشتیم با نون. الان گوشت بعد بگیریم چون میخوایم باقالی پلو با گوشت درست با استخون کنیم. درست کنیم. نه همون گوشت همیشگی رو بردار. این گوشت درشت میبریم. امشب قراره بره داخل باربیکیو تنوری مشتی. این از گوشتمون. مرغ اونجا تموم کرده. میخواستم مرغ هم بخرم. چی بخری؟ مرغ میخواستم بخرم که ریش مرغ کنیم، ولی اونورتره. مرغ داریم. آها، مرغ ریش شده. آره. خب ماهی برداریم. ماهی شکمپر میخوام درست کنیم. اینجا ماهی ها اسلایساش هست. کاسکو رو که دیگه همه حفظیم دیگه، واقعا میدونی که ما همه خریدمون رو اینجا میکنیم. چقدر عجیب 3 تا ماهی بیشتر نمونده. یا موقع اومدیم. آره به نظرم بساطی رو بردار. من خودم داشتم به همین فکر میکردم. ماهی بذار اینو باز کنم، بذار این رو. میخواد تو کیسه بذارم که بذار. حالا بذار، من بذار. دستم پره. آره چون ما هم یه تو کیسه. بار آره اتفاق بعد این خیلی میفته. میریزه تو ماشین و اینا. اینو میبریم خونه میشوریم، داخل شکمش با سبزیجات و اینا که خریدیم پر میکنیم. اینم سورپرایز خیلی خوشگلیه واسه مهمونا. ماهی شکمپر. کل آفیس اون پدرام میدونم من 26 تا مهمون دارم. دیگه؟ امروز متوجه شدم 28 تا مهمون داریم. 2 نفر رو نشمرده بودم نه بابا، به خدا. من فکرم یه نفر دیگه هم نشمردی. کیا؟ نمیتونم بگم. کیا؟ because that's 40 kilos. دوست دختر قراره بیاد؟ مهمون داری؟ سورپرایزه. اوه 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 بدبخت شدی. دیگه تو خونه نیار دیگه، بیرون لاساتو بزن. اصل گلاسو میزنه که بعد بیاره تو خونه. بعد تو خونه زشته. زندگی حرمت داره. مامانت میگه زندگی حرمت داره. واقعا مامانم درست میگه. خوب شد من امسال این 3 تا برای تو خریدم. واقعا دست من هر چی دارم از تو دارم. مرسی عشق من که واسه من خرید این کردی. هوای سرد کی تموم میشه؟ امشب خیلی سرد شده. فردا اگه همینقدر سرد باشه سخت میشه. از اینا بخریم چیه؟ بخریم بزنیم تو فر خودش یه لودد غذاه. مش پوتیتو. خیلی خوشگل نیست قیافش، ولی خیلی خب خوشگله. بپزیم زشت میشه. از ایناست که با میشه از هم. شاید. این چیه؟ کاتج پای. قیمتاش خوبه، حجمش هم بالاست، ولی آدم دوست نداره غذای آماده کاسکویی بیاره جلو مهموناش مرغ بذاره. داره. فکر کنم مال امروز نیستا. مرغ اوه واسه چی داره میخوای؟ میاره. مرغ واسه چی میخوای به من مرغ بگو؟ میخوام ریش ریش کنم. چی داره میاره؟ تو فرش داره مرغ. کجا داره؟ نداره که. بیا. اینجا همیشه تو این قفس‌ها پر مرغه. ریش کنی دارم واسه چه میبینمشون غذایی؟ ها. واسه تحچین. اگه واسه تحچین میخوام بپزیم من بپزیم چون رود خب دار. بهش میگم بده یه دونه. وای میستی میده دیگه. اگه وایسی میگیری. رنگ بیا نگاه کن، رخ مرغ نشون بده. عشق کن. آه. بعد این مرغ به این گندگی 7.99. شاید باورتون نشه پارسال چند دلار بود؟ 6 بود. اینجا هم تورم داره بیداد اذیت میکنه. میکنه. آره. الان دونه دونه اینا رو میذاره تو پلاستیک، میذاره اینجا، ما برمیداریم. این 2 تا دسر، چیز کیک هم داریم، یه کیک گرد، شیرینی خامه‌ای هم میخوام بگیرم از اینجا. عالیه. 2 تا خوبه یه دونه. 2 تا. 26 نفریم به قول خودت. همه نمیخورن. حالا همون تعدادی مثلا- هم که میخوره اینا کلا 12 تا. آره ولی ممکنه 2 نفر با هم نصف کنن، ولی بیا. حالا اینجوری مرغا رو میاره میذاره اونجا. یه دونه میخوای؟ یه دونه. مطمئنی؟ آره، مرغ مطمئنم. تازه است، داغ. نه
یه چیز بذار چون داغه بزنش این میخواد دوتا بگیرم؟ میدونم یه دونه میخوام بیا. یه دونه میخوام. خب اون از دسرمون مرغ هم که گرفتیم ریش ریش کنیم. چقدر راحته اینجوری بذاریمش لای تهچین. نوشابه هم که گرفتم. پنیر میخوایم. پنیر گفتی داریم ولی نه پنیر بگیریم رو اون حساب نکنیم. آره پنیر واسه مزه میخوایم. انواع و اقسام پنیرها اینجاست. پنیراش هم خیلی خوبه. فقط یه پنیر خوب بگی مزه پا نده. این چشه پدرام؟ کلفته خیلی. پنیر باید شل باشی گلم. آره ما دوستامون همه ماشاءالله خرمست میکنن آره دیگه. البته باز نسبت به استرالیا ما چیزی به حساب نمیای. اگه این نداره بعد از کلز و اینا بگیریم. نه اینی که اینجا که داره اینه که این خوبه. خوشگل نیستیم پنیرها خیلی شلو ولو زشتن. میخوای از اینا بگیریم؟ نمیدونم. اینا هم خوبه. این اگه سفت‌تر میخوای اینا هم خوشمزه. خوشگل نیستن. میبریم خوشگل میشه دیگه. خوشمزه است. چه پنیری هست؟ این چداره. فلفل چداره. چدار بگیر. آره اون خوبه. اونی میبریم خوشگلش میکنیم مکعب میکنیم. یه پنیر دیگه هم خونه داریم در نظر داشته باش. یه دونه منگو گرفتم یه دونه این. بیا. یه پنیر اندازه کله منم خونه داریم. اینم در نظر داشته باش. خب مرحله بعدی نگاه کن دسر همیشه چند مدل داشت ولی الان فقط همین بود امروز که من الان برداشتم. خب این چی از این چیزا هم دیپ هم بخریم. دیپ که خودت خیلی خوب درست میکنی. دیپ آووکادو. دیپ آووکادو میخوام هموس بخریم. میخواستم ماست و خیارم درست کنم. اصیل باش. آووکادو چیه؟ هموس چیه؟ این چیه؟ اینو دوست دارم. ماچای نه. بعد این چی اینو برداریم؟ به جای اینو بگیر. اینو بگیریم خودمون بخوریم. این چقدر این خوبه. ولش کن گرونه. اینا رو 19 گرونه. نه این چقدر جذابه. چی هست؟ هست؟ خودمون می‌خوریم ولش کن. چقدر جذابه. این چیه؟ تو اینا ندیدی؟ چی نه. این قسمت اصلا نیومدم. چاکلت موس. چقدر خوشگله. نه اینا واقعا حیفن. دابه چاکلت. $19 بدی 6 تا از اینا بخری تو مهمونی. الان تو مگه این یورو رو چند خریدی؟ 13. خب چه فرقی داره؟ اونقدر فرق نداره که. باشه چی باشه؟ باشه هر چی باشه اصلا. بلوبریش عالیه. کجا داریم؟ اینجا کاری نداریم. اون ور کاری نداریم. بعد بریم دم یخچال. شیر نمیخوای؟ شیرمون تموم شده. اگه شیر می‌خوری. الان یخچال اصلا جا نداره. شیر نداریم ما. میدونم ولی یخچال الان چیز یخچال اتفاقا فردا باید ببینیم چه حالیه. یعنی یه جوری یخچال پر میشه روزای مهمونی. اینجا نودل و ایناست. ما الان نوخامه رو می‌خوایم. ماست می‌خوایم. نوتت بیاری که چی می‌خوایم؟ بله. که یادمون نره. بذاریم ما حساب بریم تو نوتمون برمیگردیم خدمت شما میرسیم. توی استرالیا نوخامه‌ای هم پیدا می‌کنی. کامل نوخامه‌ای، کوچولوتر، کم شیرین‌تر، خوشمزه‌تر، خوشمزه‌تر. خیلی جذاب. چه دسری بچینم فردا. میز دسرمون هم میز شاممون بهتره. میز شاممون هم واقعا خوبه. با سلیقه. وقتی خونه هر کسی 3 بار رفتی مهمونی و بعد از 3 بار خونه مردم غذا خوردن دعوتشون می‌کنی، بعد سنگ تموم بذاری. نومدر که خسته‌ای، پاره‌ای، انرژی نداری، باید به بهترین نحو کارو پیش ببری. خب ما اومدیم خونه، وقت روشن کردن این دوستمونه. ما تا حالا تو این خونه دوستمون روشن نکردیم. آره به نکته خوبی اشاره کردیم. این دوست تنوره کاملا. اگه یادتون باشه پارسال اینو خریدیم. $1000 پولشو دادیم. $999. $3000 بود. قشنگ چرخ داره. ببین خیلی چیز عجیبیه. من اینجا رو بهتون نشون بدم از دور نما. فردا همه قراره اینجا جمع بشن و تا اینو میذاریم جمع بشه میریم آماده سازی های غذا رو انجام میدیم. بله زغالم ما اینجا بسته‌های بزرگ میخریم که این زغال زیاده چون ما میخوایم تا صبح بمونه. آره میخوایم بذاریم گوشتمون تا صبح بمونه. این یه دونه از این بندا شورت شده پدرام بعد صبح سفتش کنه و به نظر من دادم غذاهاش شب قبل درست کنه. بسیار کار خوبی کرده. اینجا پدرام از سشوار استفاده میکنه برای روشن کردن آتیش. اینو بگیر دستت بزن سر این.
نسوزی بری هوا. خب با این بزن. نه انشالله ششان نمیم. اینه با این یکم زغال رو گرم میکنه اینجوری که این شعله درست شه. کاری رو گاز درست میکردیم دیگه. برنگی عاشق کارهای سخت همسرم. همه هم سر کارم بایم همینو میگن. عاشق کارهای سخت. میگه همه کارو به سخت‌ترین نحو ممکن انجام آره بدید. همه ولی دنبال. من همه کار رو به بهترین نحو ممکنش میخوام انجام خب بدم. شاید این بهترین نباشه، از کجا میدونی؟ فکر من اینطوریه. میگم که سخته دیگه، از نظر من سخته. خب این تا صبح که باید وایسی که الان. نه دیگه 2 ثانیه دیگه درست میشه. اینو برمی‌داری پشت رو می‌کنی. 2 تا از این آتش زنه ها بندازیم وسط دود ایران. میندازه، دود میزنه. بعد سس و جل ما بود. توی آتیشمون مواد شیمیایی نداریم، فقط طبیعی. با آتیش درست میشه. درست. خب به بچه ها دروغ نگو. دقیقاً چند دقیقه طول کشید؟ 3 دقیقه، 1 دقیقه، آفرین. 2 دقیقه. به حرف من، به حرف استاد پدرام حال همیشه درش توجه. میبندی؟ میذاری آره قشنگ؟ درش میبندم که زغال بهتر بگیره دیگه. میریم این سراغ؟ یکم دماش کلا میره بالا، بعد میام اینجا دوباره. بعدش میام این که دما یکم رفت بالا، این خودش یکم به دما رسید، میام چوب آلبالو میندازم توش که دود توش جمع شه. بعدش هم میخوام چیو بندازم توش، ماهی رو اول دودی کنیم بعد بریم سر گوشتمون. خب من یه دونه سفره چیه کیسه زباله پهن کردم اینجا. کیسه زباله تمیز. ماهی به گند میکشه خونه رو. برای تو اولین چیزی که میخوایم باهاش شروع کنیم ماهی شکمپره. یه بارم درست کردیم، چشتون روز بعد نبینه چی شد. توی شکمش قرار سیر بریزیم. ما میخوام به زودی یه دونه آشپزخانه بیرون بر پدی دودی و ننه پگا ترشی در خدمت شما هست. سیر تازه میریزیم برای اینکه سیر جور دیگه فایده نداره. اینجا سیر حبه آماده شده آماده هست، له همه جوره ولی هست. هیچ مزه سیر نمیده. مزه آره. سیر باید بیاد و کار رو درست کنه. آره. خب تو شکر ماهی چی میریزیم میخوام دکتر؟ ما سیر میریزیم. رفتیم امروز فروشگاه ایرانی. هست بچه‌ها دیدن. آره. بله. آلوچه و اینا خریدیم. من اون قسمت نبودم، رفتی خریدیم. سبزیجات معطر میریزیم و گردو که الان آوردم دم دست. یه خورده از این سبزیجات هم میذاریم که دورچین داشته باشیم. و بهترین کار اینه که همه رو با هم بذاری توی این میکسر برای اینکه این سبزی خورد کردن و فلان و فلان بیشتر از همه چی وقت آدم آره. هر چی هم ملاتی که درست میکنی بیشتر باشه. خوشمزه پیگیری تر مثلا باشه. دست میکشن تای بشقاب. آره. هیچ سوسی پر ملات نیست، باشه هیچ بهترین ملاتی گزینه نیست. است. آره. هیچ ملاتی نیست. استرالیا بچه‌هایی که اینجا هم میدونن بهترین ماهیای تاریخو داره. کلا صادرات داره توی این صنعت. و تو خیال تمام شما صنعت پروتئینی صادرات یکم زیاد داریم سیر میریزیم دیگه. سیر خیلی خوبه. رفتیم رو دور حرف زدن، یه دونه تو بریز یه دونه من، همینجوری تون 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 تون. ماهیای خیلی خفنی داره، هم صادر میکنه هم وارد نمیکنه. ولی اینو من میخواستم بهتون بگم که برای اینکه حالا بهتون نشون میدم، برای اینکه وقتی میذارین توی هر جایی ماهیتون هم نسوزه، شما زیرشو میتونین یه لایه پیاز بذارین که ماهیتون از زیرم آبدار بمونه و خوشمزه بشه. من فکر کنم تو فویل میخوای بذاری. البته توی فویل هم میذارم، از زیر میگم چون از زیر شعله زیاده معمولا. خب این سبزی ها همجوری بریزم؟ آره فقط یه مقدارش نگه داشتون برای دورچینش، بعدم میخوام استفاده کنم. این سبزی باغ یا سبزی خریدنیه؟ خریدم، باغمون هم داریم. گفتم حالا باغ جعفریه همش؟ جعفری گیش نیست و میکسه. چی؟ میکسه هر دو با همه. خیلی دوست داشتم سبزی. پیاز میخوایم، ببخشید میونه صحبتت. 2 تا یه دونه پیاز بریزیم توش؟ آره. چرا بریزیم آره توش؟ مهمه. یه دونه میریزیم. پیاز توش خیلی خوب میشه. میخوای من دوباره با گوگل سرچ کنم بعدم ببینیم یه چیزی یه جان انداختیم؟ سرچ کن. رب بشم تو با گوگل سرچ کن. آخر سر که ملات شد رب بهش اضافه آره. میکنیم. نه گردو الان بریزم. بریز. این بساطی که داریم درست میکنیم واقعا از شمال میاد و شمالیا خدای استفاده از گردو توی غذا. اصلا قدیما ما یه جایی میرفتیم مهمونی واسه ماهی مالاته درست میکردن. ماهی مالاته ماهی شکمپریه که توش با یه مایعی مثل مایع فسنجون پر شده و اینجوری 2 تا رو تو هم دیگه سر به سر میذاشتن توی گمج، گرد بیجی بهش میگفتن.
واقعا ماهی خوشمزه. ماهی سفید شمال هم واقعا چیزیه که من دلم خیلی تیغ واسه، داره. ولی واقعا جزو خوشمزه ترین ماهیایی که من تا حالا خوردم. پیاز، سیر، تمر هندی. حالا تمر هندی رو ولش منظورم که می‌کنیم. پیاز میخواست پس. خب دیگه چی میخوایم الان؟ یکم روغن بریز. روغن زیتون میریزم یه خورده. نمک و فلفل هم به نظرم بزنیم. نمک کم نزن چون ماهیش بزرگه و همینا مزه میده بهش. روغن، نمک دریا تیکه‌ای ماشاءالله بندازم. پیاز. نه، آره نه. پیازا اینجا خیلی یه جوری پیازه کار خودش انجام میده از خجالت در میاد واقعا. من رفتم اینو خورد کردم و یه ملات بسیار خوش فرم تحویل خوش گرفتیم. بافت. خوش بافت خوشبو. که نه خیلی لهه نه خیلی دون. ملات رو میریزیم اینجا، بهش رو به انار اضافه میکنیم مقدار زیادی چون قراره ترش باشه. اصلا حالا خیلی هم نمیخواد ترش باشه اونجوری که من میگم، فکر نکنه خیلی ترشه. ترش خیلی مهمه. و گلپر. گلپرم راست میگی. آره. ملاتمون که درست شد باید بهش رب اضافه کنیم. یه رب آلوچه داریم ما، رب نارنج، دوباره رب آلوچه‌ای که امروز از فروشگاه اونیکس خریدم و رب زرشک. من این رب آلوچه رو میدونم ترشه، نه اون قدری که من مورد نظرمه، کم ترشه ولی میتونه خوب باشه، پس بهش اضافه میکنیم. چون خود ماهی خیلی مزه زیادی نداره، شما باید مزه رو بهش اضافه کنید. واسه همین بزنید با خیال راحت. گلپرم میدی؟ آره دونه انار داریم؟ آره. این گردوش کمه، باید گردوش بیشتر کنیم. دونه انار، به به چه شود. واقعا فکر میکنی ملاتش کمه؟ اصلا نیست. ملات باید یه خورده آبدارتر با روغن زیتون و رب خیلی میخواد. معمولا یه تمر هندی میریزن روش. ماهی ما انقدره. آره ماهیش بزرگه. این سالاده که خریده بودیم و میریزم تو ظرف برای فردا دیگه آماده باشه، دیگه اونجا جابجا نکنم. این رو به نارنجی نوعه، این هر ستاشون به نظر میاد نوعه. هر سه نوعن. آره من اول خودم اینو باید تست کنم ببینم چه مزه‌ای میده. واقعا این ربا چیزای خوشمزه‌ای هن. اثر هنری هن. متاسفانه اینجا اختراع نشده هنوز این چیزا، ولی آخه ترشخور نیستن. آره اینا بیشتر شیرین و ملس. شور و تند و ملس و اصلا ترش به رسمیت نمیشناسن. متاسفانه. نه اینکه دوست ندارن ها، دوست دارن ولی نمیخورن. آشنا نیستن. آره. من یه قاشق بردارم ببخشید. گلپر دادی من. میدونی به نظر من از همه چیز توی این ملات ترشیه مهمتره. بله. بعد از اینکه مهمونا برن به نظرم تا 1 ماه غذا داریم. امیدوارم که اینطوری باشه، ولی ما هر دفعه مهمونامون رفتن دیگه انقدر تعریف از خود نباشه، ولی غذاها انقدر خوب شده که داره یخچال ببند دوستان. بسته نمیشه. چیزی گذاشتی که میزنه بیرون ازش. واقعا؟ فریزر سمت چپ. نه بسته شد. ای تعریف از خود نباشه خواهر. من ماست و خیار درست میکنم. ماست و خیار خیلی مهمه. خیارش موقع چیکار کنی؟ نه ریز. با دست یا رنده؟ نه کوچولو با دست خوشگل. رنده خوشم نمیاد، یه جوری میشه. بعد جالبه خیار بوته‌ای تو استرالیا پیدا کردم، یعنی من هیچ وقت فرقشو نفهمیدم که خیار بوته‌ای چیه. اصیل‌تره، طعمش خیلی بهتره. من چون کلا خیلی تو ایران نیست خیار فیورتم نیست. انقدر یه سری چیزا رو تو دوست نداشتی و هی گفتی منم ازش زده شدم. نه بابا از خیارم زده شدی. فکر کنم 2 ماه خیار تو این خونه نیومده. آره من خیار خیلی فیورتم نیست. وقتی موز هست چرا با خیار بخوری؟ موزم نمیخوری؟ موز میخورم. معدم میسوزه، موز میخورم. ببین نزا بگم. چون که نزا بگم. ولی عجب ملاتی شد آقا. میگم نشون بده به دوربین.
ملات یعنی این؟ بعد تو میگی کمه؟ تازه شکمش اون دفعه که درست کردیم اونقدر بار نمیشه که این همه رو توش جا بدی. ملاتو نشونتون بدم. به به مزه خاورخانوم میده اصلا. خب مزه خاورخانوم نمیده، مزه غذاهای خاورخانوم. من این وسطا ظرف میورم درست کردم. این ظرف رو خریده بودم از فروشگاه دست دو. این فکر کنم اونی بود که من با من خیلی مخالفت کردی واسه خریدنش. آره. این میوه ها خراب نمیشن، بیرون بودن خودشون. عجب سیبایین. آره خیلی خوشگلن. اینا رو میذارم رو میز از الان که از الان بیرون باشه تا فردا هیچی نمیشه. خب پدرام الان شروع میکنه به ریش ریش کردن مرغ و من الان یه ظرف بهت میدم، ظرف دربسته که مرغ رو بریزیم توش برای فردا. میتونستیم گوشت خورد کنیم. گوشت هم خورد میکنیم. فردا که میخوایم تهچین درست کنیم مرغمون آماده باشه. اونو میشه لطفاً باز کنی؟ بله. نه این بالا زیپ کیپ داره. مرسی. خب یه بشقاب هم به هم میدی؟ بشقاب. خب مرغ بیرون میارید. یه سلام علیکی باش میکنی؟ یه نصیحت از من به شما، این آبی که تو این ظرفاست رو دور نریزید، چون که همه مزه مرغ به اون آب است. شما خیلی راحتی نخا رو باز میکنید، دوتا رون رو ببخشید میتونید. دوست صحبته. من اگر آووکادو رو پوست بکنم سیاه میشه. من فردا صبح درست میکنم. بله بفهم ادامه بده. و مرغ رو ببخشید باز میکنین از این منطقه. لیمو استفاده شد. انگور پیدا کردم توی یخچال. این انگور رو میرم بشورم و اد کنم به میوه هایی که اونجا هست. این مرغای آماده که در استرالیا میفروشن بسیار زندگی انسان ها رو راحت، آسوده. شما یه مرغ آماده بخرین فکر کنم $7 بیشتره. فکر میکنم بیشتر باشه واقعا. نه $3-4 یه مرغ آماده نه، یه مرغ کامل. نه بیشتره. خب چرا میپزن بعد ارزون تر میدن؟ کاسکو ارزون تر میده، اون $14 میده. کلز و اینا $14. یه سوال کنم، من گردو خورد کنم؟ نه استاد بعد خودش نظر کارشناسی نهایی رو صامت و تو چرا نمیشینی عشق من؟ من الان میرم. تو بیا این تیکه مرغی که دوست داری بخور. پگا عاشق این وسط جناق مرغ یه قضروف داره، اونو بخور. بشین استراحت کن، من همه کارا رو میکنم. اوه چه شوهر خوبی. ببین دوستان یه بار درست انتخاب کنید. این ستا بیچاره همیشه پا به پای من از اول تا آخر تو آشپزخونه وایساده، بعدم همه میرن و داره کار میکنه و هم همیشه میگن پدرام همه کارا رو میکنه. پگا آشپزی نمیکنه برای اینکه فردا هر کی بگه غذا چیه 26 نفر آدم 28 نفر آدم فردا بگن غذا کی درست کرده، من همیشه میگم پدرام، چون من میسپرم به پدرام، یعنی میسپرم به پدرام و کمکش میکنم. نه میخواستم بگم اهدا میکنم و منم وایسادم، نه اینکه من بیکارم ولی تاچ آخر پدرام داره. اینا رو از شین خریدم. این توش پودر سخاریه، این توش پودر نارگیله، اینم توش شیبیده. خیلی برای توی یخچال. واسه بیرون هم خوبه. من اینا رو چون هوا سرده میذارم بیرون، بعد دوباره چون یخچال باید کامل خالی باشه. خیلی وسیله داریم، ماهی بزرگ داریم، فلان داریم. یکی از رو مخترین اتفاقات تو مهمونی ها کمبود جای. کمبود جای یخچال. آره خدا رو شکر ما چون یخچال کمپمون هم هست، کم پیش میاد که کمبود جای یخچال داشته باشیم، ولی باید منیج بشه. خب حدود نیم ساعت گذشت. این الان به دمای 350 درجه حدودا رسیده. دمای زیادیه. با این دریچه بالا و این دریچه پایین من دما رو میتونم کنترل کنم. این تورم ببینم که چجوری شده. قشنگ خیلی دمای خوب. حالا میخوام یکی دو تا از این چوبای دودزایی که بهتون گفتم رو بندازم این تو. نگاه کنید یه تیکه چوب درخت بلوطه که پوستش هم کنده شده و یعنی بوی خیلی زیادی میده، غذاتون تلخ میشه. فعلا یه دونه از اینا رو میندازم این تو. توی مطالعات میگن توی علم کامادو
میگن که وقتی که شما چوب دود میندازین این تو، اولش یه دود سفیدی میده، اون دود سفیده باید بره بعد غذا رو بذارین توش. میگن دود مفیدی نیست، ولی اون دود سفیده رفت دیگه بقیه‌اش دود آبی میشه و درست میشه. حالا من دوباره بهتون نشون میدم. همین الان که اینو انداختم، همین الان میبینید این دود سفیدیه که بهتون میگم. حالا چند دقیقه دیگه این دوده رو رنگش رو بهتون نشون میدم که فرق میکنه. ماهی عزیزمون از حمام اومده، زیرش پدرام اینجوری پیاز گذاشتم واسه اینکه از زیر نسوزه. میخوای من دست کشته پوشم کمکت کنم؟ نه عشق من. 2 نفری نه اصلا خودم میزنم. آخه یکی بعد شکمش رو واکنه. یکی باید شکمش رو واکنه، یکی بذاره. تو به نظر من بهترین کار اینه که اون خل دندونا رو به هم بدی که من گفتم. میخوام تو شکمش نشون بدم. شما اگه بیان رستوران ننه پگا، چرا گیر دادی منو ننه کردی؟ با همین چقدر خوشگله. کیفیت ما برای شما غذا درست میکنیم. این نباید خیلی پر کرد چون وقتی میبندی یا نه هیچی نمیشه. اون دفعه هم اصلا بیاد بیرون هم خوشگله. شکمش پر بوده زده بیرون. گوشت ماهی رو ببین. انار، دونه‌های انار رو ببین. بیچاره پرورشیه نه؟ یا خودش از دریا اینقدی شده. به به، شما باید اصل داستان رو از این زاویه میدیدین، اینجوری چه نمیشد. بوی شمال میده واقعا. واقعا. گفتی من چیکار کنم؟ یه چند باری گفتی یادم. خلاص. من فکر نمی‌کنم از توش رد شه. اصلا هرگز مپندار که تو بتونی. میگه نخسوزن بزنیم، ولی اون دفعه هم هیچی نزدیم. و این دوستمون در خودش حفظ کرد. ملات. میخوام مقداری از ملاتشو نگه دارم، فردا داریم گرمش میکنیم بذاریم روش. دارم فکر میکنم چون هر چی بزنیم میاد بیرون و حیفه. میسوزه. مقداری از ملاتشو تو ظرف بذاریم کنارش. آره الان دیگه کافیه. یه ظرف سس. آره از این سیخای بزرگتر نداریم؟ سیخ چوبیا؟ چرا همه چی داریم. سیخ چوبی بلندتر. برای اینکه قوت بازوش هم بیشتره. از توش رد کن بعد میشکنیمش، از این ور تیزیش بزن. ای چه خلاقیت ها که ما در این مهمونی ها به خرج ندادیم. هیچ کم قدر ما رو ندونست. چرا قدر ندونست عشق من؟ همونجا الکی باید بگم دیگه. برو تو. برو تو. ملات محترم. خب چوباشو بشکن دیگه، تا یه جایی بشکن که بعداً خواستیم در بیاریم قابله. زشتش نکن. روخش خیلی زشت میشه. یه چیزی میشکنه اینجوری؟ آره. بیچاره رو کثیف کاری کردی. معذرت میخوام خانم ماهی. خوشگل باید سخاری بشه، رنگش با آدم صحبت کنه. درستش این بود که 3-4 تا تیکه بزرگ کرم مینداختیم توش برای اینکه روغن زیتون خیلی زدیم. خب یه دقیقه وایسا عشق، روشم بر روغن بزنیم. خب میخوای یه کوچولو آب بذاریم کنارش که بخار، یعنی یه خورده آب بریزیم زیرش؟ خب ربطی داره؟ ربط که میتونه داشته باشه، خوب میشه. نه یکم اگه میخوای بپزه آره. خشک نشه. اگه میخوای خشک نشه آره، ولی خب چون تو دلش چیز داره خشک نمیشه. آره نمیشه. ولی خودش هم آب زیاد داره. نمک میزنی روش. جز نمک زردچوبه نزنیم، زردچیزش میشه. بذار من باز کنم برات. ما بریم که دمپاییت فقط عوض کنم. چه دود مشتی همسایه ها رو اسیر و عبیر کرده ها. بابا الان دیگه خونه گرفتیم که نگران همسایه ها نباشیم دیگه. اونجا تو آپارتمان میگفتیم همسایه میاد. چه بوی روستا و اینا میاد، زغال و چوب و قشنگ انگار آتیش روشن کردی. چوب در جهنم رو واکن. اینو الان 180 درجه است. عالیه. 180 درجه 50 دقیقه بعد باشه. یه ماهی شکم پر. به به. فقط امیدوارم جاشه. نکته مهم اینه. چقدر ما برای مهمونامون زحمت میکشیم؟ همه مهمونام واسه ما همه زحمت کشیدن. واقعا؟ بله. دومش میمونه بیرون. برو یه قیچی به منی ببرم. نه بده بالا. خیلی تنده پیازش. کی بود این 2 پیاز رو اختراع کرد؟ نشون بده چقدر پیاز خورد کرده. چقدر نیست، از بیشترم میخوام. یه قابلمه پیازه. قراره براتون گوشت 2 پیازه درست کنیم که پشماتونو بگیرین هوا هوا کنین. 5 تا پیاز تا الان ریختی. حالا فلفل پوست بکن.
حالا من هی تو دیگه بگو مهمون واقعاً دعوت کن. نشستم. واقعاً. من چقدر بهت گفتم مهمون دعوت نکنیم. مهمون دعوت کنیم. مهمون حبیب خداست عزیزم، هیچ وقت یادت نره. آفر. من با حبیبای خدا مشکل دارم، اصلا مشکلم اینه. واقعا؟ بله. چرا؟ حبیب خدا واقعا کیه؟ حبیب خدا یعنی دوست خدا دیگه. حبیب به عربی خدا یعنی همه رو دوست داره. همه هم مهمون میتونن باشن، پس خدا دوست همه است. نمیدونم آدم کوچیک کوچیک مهمونی بده راحت تره یا یهو ما که از این کوچیک‌تر نمیشد اصلا بدیم. واقعا ما یه مسئله‌ای که درمون وجود داره، خود خانواده پدرام 2 برادراش با مامان باباش با پسر یکی از جاریام و خودمون با ما 9 نفریم. یعنی هر کی بخواد ما رو دعوت کنه خودش 9 نفری خودش یه مهمونیه. خودش یه مهمونی زیادی. وگرنه دوستامون که بیچاره همه یه زن و شوهرن 2 به 2. خب میریم سراغ گوشت زیبامون. خب این گوشتمونم یه رون گوسفنده که بیاستخون شده. حالا من میخوام به قطعاتی گوشتت پشت قابلمه است. الان میاریش این ور. گوشتم پشت قابلمه است. این صدایی که میشنوید این جاروی ماه. از صبح تا شب بیچاره تو خونه داره زحمت میکشه. خب این گوشت ماست که یه رون گوسفنده که استخون وسطش رو در آوردن. حالا منم میخوام تیکه تیکش کنم بذارم این تو. بعد از اینکه ماهی درست شد تا صبح بره واسه خودش یه ملاتی به ما میده که ببخشید. چی؟ برای گوشت خام آب دهنت راه افتاد؟ وای اصلا گوشت هر چیزی باشه فرق نداره، گوشته. نه گوشت مثلا من این حالت رو به سبزیجات هم مثلا دارم. گوشت که گوشته دیگه. دفعه قبلم همینجوری آه میکردی. بله گوشت خوبه، ولی به یاد اونایی باش که تو خونه‌شون الان گوشت نمیتونن بخورن. واقعا اینقدر اوضاع خراب شده بچه‌ها. رو ویدئویی نیست که ننویسن خوش به حالتون رفتین، اوضاع خرابه، آرزوی ما رو دارین زندگی میکنید، ما تو حسرت فلانیم. یعنی من واقعا با این کامنت ها نمیدونم چیکار کنم و واقعا هم دل و قلب ما یعنی این حرف نیست یکی بهتون میگه دلم با شماست. ما دائم مثلا وقتی میبینیم اینجایی که تو رفاه همه آدم ها خوشبختن شادن میگیم چرا پس ما نه. واقعا همیشه فکر میکنیم حداقل تو یادمونه، اینجوری نیستیم که یادمون رفته باشه. هیچ وقت هم به جوابش نمیرسیم. هیچ وقت هم به جوابش نمیرسیم و واقعا حق ما مردممون یه چیزی به خیلی بزرگه. آها آفرین. بازم زیاده فکر کنم. یه دقیقه وایسا. داشتم نگاه میکردم کردشون زیر میرا. خیلی گل درشتش نکن. آخه گوشت گوسفند میپزه نمیشه. دوباره کوچولو همون میشه. دفعه هم گفتی آب میشه. فقط در نظر داشته باش چند تیکه کم شد. البته من دقت کردم آدما خیلی گوشت بر نمیدارن تو مهمونی. مثلا همین تیکه های بزرگ هم نصف میکنن. I feel it like a rhythm that hit that change. But we're double timing forward, I love the way you look like sun back in fire in winter. Now the mountains to the desert to the ocean waves have a glow I can't ignore, but I can't explain. It makes me wanna see it all. What do you say? Oh. Hey! Let's go taking a view. Now the whole world's in color, baby. We're ازش جدا نمیشم. اگه یه روز ببینم کسی براش میمیره، حسودی رو میاره، دلم آتیش میگیره.
میشنم حرفای خوبی توی گوشش بخونه میترسم اون تا به سحر تو خلقتش بمونه میشم من بمون همیشه نباشی من میمیرم گل بی گلون نمیشه بلمهای رانان نقل خان بایی کرده آشیان بی تو جانان بازا با تنین آواز خود با فسون و ناز خود بار دیگر بلرزان قلب دیاران. It's like my vision is new, everything's more beautiful, and I see it with you. Let's go taking the view, now the whole world's in color. دوستان مهمانان گرامی دیشب یه کاپچن اینجا جا مونده احتمالا مرموم ضبط میشه به نفع صابخونه. دوستانی که دیشب خونه ما بودین چرا کاپشن میذارین؟ مثل جیباشو بگردم زشته. چرا؟ ما دوستامون پول دارن همه بچه‌های دست دیشب نزن. دلار مولار شاید توش باشه. بشین. این کاپشن مال هر کی که هست ضبط میشه به نام صابخونه. صابخونه اینقدر زحمت کشید دیشب تا ایشاله دفعه بعد ما رو دعوت کنید. صابخونه هنوز کمرش زیر بار. من تو ویدیو گفتم 26 تا نه؟ بله. بچه‌ها دیشب 2 نفر در رو که وا کردم و هی در می‌زدن هی من وا می‌کردم. 2 نفر اومدن با خودم گفتم من اینا رو هم دعوت کرده بودم. یعنی واقعا میگم گفتن سلام، گفتم وای خیلی خوش اومدی. 29 تا مهمون داشت. 30 تا ببخشید. 30. هی داره عمق فاجعه بچه‌ها تو این فضا 30 نفر آدم. ما خونمون نسبت به خونه قبلیمون خیلی بزرگتر نیست. حالا پذیراییش منظورشه. آره یه اتاق خواب اونا اونور بیشتره ولی خب این فضای قابل استفاده برای مهمونی واقعا خیلی بیشتر نبود. اتاقمون بیشتره، اتاق خودمون مستره بزرگتره. 2 تا اتاق خواب بزرگتر داریم. یعنی ما اون خونه قبلی 2 تا خواب بود، این 3 خوابه. لاندری داریم و حیاط. از این نظرها بیشتر شده ولی واسه حال پذیرایی همین مهمونی میتونستیم خونه قبلی بگیریم که هی گفتیم آقا نه فلان. ولی غذاها یعنی هر کی هر چی میخورد همونجا میگفت اینو چجوری درست کردی. نه اصلا ناکنه ما خب خیلی از دوستامون واقعا آشپزیاشون خوبه، یعنی ما واقعا دوست داریم از ابروات خیلی بد شده اونو کم بده بالا. غذاهاشون خیلی دوست داریم ولی حتی اونا هم به ما اومدن گفتن آقا شما یه لول دیگه بردیم بالاتر. ما خیلی دوست داشتیم تمام مرحله های غذا درست کردن برای شما ویدیو بگیریم. تایم نداشتیم. مثلا شما تا زمانی که ما باربیکیو رو روشن کردیم دیدین گذاشتیم برداشتیم، پدرام داخل ماهی رو هی دماسنج زد دمای داخلش رو ببینه، گوشت رو گذاشت تا صبح. یعنی ما گوشت داشتیم با باقالی پلو، گوشت رو تا صبح گذاشته اسلو کوک شده دودی. بعد بوی زغال، خب غذایی که رو زغال درست شده با غذایی که رو گازه خیلی فرق داره. خیلی من فقط تنها تحچین دیدن اصلا درست کردنشو؟ هیچی نگرفتیم. آره ببخشید دیروز یه صبح بلند دوستی یکم چیز بود حوصله نداشت، خیلی وقت کم داشتیم، هول بود نمیذاش من ویدیو بگیرم. ما دیروز ساعت 9 صبح بیدار شدیم تا 4 که همه کارا رو بکنیم، 4 تا 5 خوابیدیم، 5 تا 6 دیگه همه کارهای آخر میز مزه رو درست کردیم، اومدیم فیلم بگیریم بگیم چی کارا کردیم در زدن. یعنی بله. دیروز هیچ و اگه ما فیلم میگرفتیم به همه کارامون نمیرسیدیم. درسته. تحچین درست کردیم، فسنجون درست کردیم. آره فسنجون تحچین اینا ندیدین، حالا یه تیکه از ویدیوهاشون رو براتون پگاه ایشاله ویدیو گرفته از خود. آره. ولی همه غذا بسیار خوشمزه بود، تعریف از خودمون نباشه خیلی عجیب بود. من میگم خستگی یه دونه صابخونه وقتی مهمونی میده، وقتی که مهمونا راضی‌اند و غذا خوب بوده واقعا در میره. و اینکه تنها چیزی که این شکلی بود که من نگاه میکردم 30 نفر توی آره یعنی واقعا زیاد بود. فکر میکنم توی تاریخ زندگانیمون 30 نفر مهمون نداشتیم هیچ وقت. مطمئنا نداشتیم. هیچ وقت نداشتیم.
بعد همه این دور بر خودشون جمع شده بودن صحبت می‌کردن. خیلی به همه خوش گذشت. بعد- فقط آره یکم صندلی کم داشتیم. صندلی کم داشتیم با اینکه من 4 تا خیلی خریدیم. آره خیلی چیز شده دقت بودم. کرده باشین از این صندلی‌ها خریدیم اضافه کردیم از اینا. فیلمش مثلا دیدن که رفتم خرید کردم. اگه جامون بزرگتر باشه واقعا به مهمون آدم فکر میکنه. آدم دوست داره جای بزرگتر داشته باشه ولی واقعا زین پس سفارشات مهمونی خود را به ما بسپارید. کادو برامون آوردن، یک عالمه درینک، نمیدونم اینور کادو باز کنون داریم. منتظرم که بیام این دوتا و داخل اینم باز چیزیه. چقدر رسم خوبیه. اینجا همیشه برای هم کادو میبرن، یعنی خونه هر کسی هر بار بری هر بار بعد چیزی ببری. هیچ بله، درستش همینه. هیچ کی دست خالی نمیره. 2 تا گلم اونجا هست، گلا رو بهتون نشون میدم. اینجوریه که اینجا فرهنگه، یعنی خیلی هم خوبه و من جزو کسایی هم که اصلا دوست ندارم برای کسی مشروب ببرم، یعنی ترجیحم یا گله یا اینجور خب آخه چیزا. تو مشروبی نیستی. من دوست دارم برام مشروب بیارن. دوست داری؟ آره. من نیستم. آره. چون میمونه اینجا کالکشن درست میشه. نه من دوست میمونه دارم. نه خورده میشه میره. من چون اون میمونه رو میگم. حالا تو 2 تا دیشب مشروب آوردن که خورده شد. 2 تا از مشروبای دیشب که اومد خورده یه شد. تور اینجا نشونتون بدیم ببینیم چه یه خبره. تور افتضاحی خونه یه بهتون دقیقه نشون واسطه. بدیم. اینور یه دوستمون از اینا برامون آورد، شیواز تموم شد، شامپاین برامون آوردن. من همه درینک ها رو گذاشته بودم توی یخچال کمپ. آبجوها مونده. اینور دیگه چی؟ این رد لیبلم انقدرش رفت، جینو کسی نخورد. من رفتم یه دونه تکیلا هم گرفتم، حدوداً تمام شد. ببینم شما رو. من اصلا نمیدونم ماشین ظرفشویی رو نگاه کی اینو من نفهمیدم. یکی شروع کرد دستش وسط در نکنه. مسطا. ولی مسئله اینه بعد بشورمش. مسئله اینه که ظرف یه بار مصرف داشتیم، لیوان یه بار مصرف و بشقاب و این که میبینید 30 نفر غذا خوردن یه بشقاب در نیومده، همه رفته. خدا رو اینم شکر. لیوانای چاییه. دسرم بهشون دادیم. چیزکیک داشتیم. چیزکیک خیلی طرفدار نداشت. خیلی هم از خوشمزه دیشب نبود. مونده بیرون. اون برنج از اونجا مونده. برنج هنوز اونجاست. اینجا این هنوز اینجاست. گوشموشتاشو خوردیم. خیلی این گوشت این گوشته همونی بود که شما ندیدین ولی بویی. خیلی عجیب چه بود. بویی گرفته. بوی بعد من فکر میکنم پاد نخوره. از کجا باید شروع کنیم. اولین ماشین ظرفشویی که بعد چند بار روشنشه شروع شه. چند بار نمیخواد. گل گل. آها اومدم اینجا که اصلا ارکیدهایی که برامون آوردن نشون بدیم. من بعد یکم علم ارکیده هم ببرم بالا. چقدر این خوشگله آقا. بچه من ارکیده میبینم تن بعد خوشگله. خیلی خوشگله. دوست دارم جفتشو بذارم تو این. میشه لطفاً نه زیرش نیفته. چقدر خوشگله. خیلی خوشگله. خیلی خوشم اومد. من یکی از دوستان بهمون زنگ زد. ببخشید یه نشون. ارکیده دیگه نداشتیم؟ کجا گذاشتی؟ 2 تاست دیگه. 3 تا نه نداشتی؟ 2 تا بود. یکی از دوستان بهمون دروغ زنگ میگی. زد گفت من اومدم مغازه حقیقتاً تو رو خدا بگو چی بخرم. بعد من اینجوری بودم که کاسه بشقاب سلیقه‌ایه. من اون لحظه چیزی که به ذهنم اومد کاسه بشقاب سلیقه‌ایه. درینک هم که من دوست ندارم. سلیقه خودم اون لحظه بهش گفتم میشه برام گل بیاری. من عاشق گلم. گل و گیاه. هر گیاهی که دوست داری، هر چی. چون من تو خونم نگه میدارم و علاقه دارم. و گل برام خرید و خوشم گفت من این و گلو جالبه که ما حدودا همه گلا رو داریم غیر از ولی این. فیکوس بلک نداشتیم که خیلی داریم. خوب. بعد بیچاره گلدونم خریده چون اینجا گل میخری با گلدون پلاستیکیه. آره. و برادر پدرام اینو برامون آورد. درینک گرونیه تو باتلشه. یکی دیگه نشون داده اینا رو. بله. آره. خلاصه همونطور که میبینید زمین رو بهتون نشون بدم. همونطور که میبینید من بچه ها توی اینجا توی استرالیا مهمونی با کفش میان. من اولا مشکل داشتم خودم خونه کسی با کفش میرفتم رو فرشش حس بدی داشتم. خب اون فرش دست بافته. میتونستم جمع کنم ولی در 99% اوقات کسایی که میان مهمونی با کفششون کفش مهمونیه. آره کفش کثیف نیست دقیقاً. و مثلا با کتونی تو کوچه بله. نمیام. مثلا من خودم مهمونی میخوام برم اینجا با کفش پاشنه بلند کفش میرم. مهمونیه، فقط تو مهمونی من میپوشه. میدونم که اون کفش خیلی جای دیگه نپوشیده و اگر هم بپوشه استرالیا خیابوناشو انگار 50 بار واکس داره. شستن. من مشکل نداشتم. فرشم هم جمع نکردم چون که میدونم یه روز این فرش رو اونجا میندازم میشورم. یه جارو میخواد دیگه. من نمیدونم این مبل چرا از هم وا شده این وسط. یکی خوابیده بود.
خلاصه دیشب تا حالا اون تیکه هاشون هم براتون میذاریم شما ببینید، ولی تا نصف شب همه داشتن با گیتار میزدن میخوندن و کلی آهنگ خوندن و کلی خوش گذشت. ما بریم خونه رو مقدار تمیزکاری کنیم، بعد میگردیم با کادو باز کردن. خیلی وقته انقدر کادو نگرفتیم و اینقدر دعوت نکردی. نه. هیچ کس خونه دعوت نمی‌کردی. تقصیر تو بود. بله. همیشه تو میگفتی نه جام کوچیکی نه ولی خوشم اومد. از این به بعد ایدئالگرایی. آره من ایدئالگرا هستم، ولی از این بعد قرار ماهی یه بار همین کارو بکنیم. ماهی یه بار؟ بله. خونه 2 نفر برو بعد دوباره دعوت نه. کن. همینجوری هی فقط می‌خوای بله. دعوت کنی. خوشم اومد. من خیلی اهل این که تو اومدی منم باید بیام یا اگه من دعوت نکنی. بله نیستی دیگه. 5 بار خونه مردم رفتی یه بار دعوت کردی. ولی پشت هم گفتنم خوب نیست. الان ولی خیلی جذاب بود. من خیلی دوست داشتم. میگم من هیچ وقت انقدر کادو با هم از طرف آدمای مختلف باز نکردم و خیلی حس خوبیه. با هم باز میکنیم و بهترین کادوی بین اینا رو انتخاب میکنیم. چرا فرق میخوای بذاری بینشون؟ نه همشون خوبن. میدونم. ببینیم کدوم بیشتر دوست داشتیم. ما هیچ ایده‌ای نداریم. باش. خب تو اینو باز کن. منم اینو باز میکنم. سنگینه این گلدونه یا لیوان. از اینا خیلی دوست دارم. آفرین. تخته های سرو چوبی. آره. منم اینا رو خیلی دوست دارم. یه دونه میز سرو مزه. اینم خیلی دوست داشتم. من اصلا چوب دوست دارم. درست نشون بده. منم خیلی چوب دوست دارم. چوب اینا رو در نمیارم چون نو بمونه، میخوایم استفادهش نکنیم چون که نو بمونه. خب این گرش کوره، تو بعدیو باز کن. بده من اینو باز کنم. وایسا نرو بعدی. نمیشه که. این شکلات لینت. به به. دست شما درد نکند. چرا زحمت کشیدین؟ به به مرسی. شکلات خوبه. بیا. گلدونه. نه درینک چه با کلاس. درینک خیلی با کلاس. چقدر خوشگله. برو توشو نشون بده از نزدیک. عجب جینی. چقدر با کلاس. برگام دوست داشتم. خیلی قشنگه. این در از کادوی منه. گلم برامون آوردن الهام و میثم. خیلی زحمت کشیدن که. چقدر خوشگله. بعد تو جعبه خیلی پرزنتیشن. اینو بعد بذاریم. دفعه قبل خونه یکی از دوستامون که بودیم میز مزه‌ای من مشروبا رو گذاشته اون همه رو گذاشت پایین دوباره. ای خدا خوشگلاشو بذار بالا. خونه سایه گفتش که تو همیشه چیزای خوشگل میاری، منم همیشه درینکای تو رو میذارم جلو روی میزم. خیلی خوشگله. بعد من اینجوری بودم آفرین. چرا هیچکی برای ما درینک خوشگل نمیاره؟ پیگا از درینک تعریف کنه یعنی خیلی خوب بوده. آره خیلی خوب. میخواد تو جعبه بذاریم؟ من برام بذارم رو میز درینکامون که من فکر کنم گلدون اینقدر سنگین آره بود. منم فکر می‌کردم یه همچین چیزاییه. خب بعدی اینم درینکه. اینو کی آورد؟ شیراز. اینو کی آورد؟ به بزن باز کنم بعد. خجالت بکش. لیوان. هول 2-3 تا چیز دیگه هم هست. این افسانه آورده. وایستی؟ نمیتونم. خب بچه‌ها میخوام ببینن چیه. دارم با تو در بیار تا تو در بیاری. من در بیار یعنی چی؟ تو در بیار تو در بیاری من در میارم. شراب شیراز مال سال 2022 بسیار خوب و خفن. آفرین پگا تو رو خدا اینقدر گل نباش. وای چه گوگولیه. لیوان ویسکی خوری رو نگاه کن. ویسکی میخورم؟ آفرین. میشه به شربت گل محمدی فکر میکردم. میشه از این دودا بذاری بخرم که آره دود میخر 4 تا لیوان دست شما این دوستامون مثل که طولانی خرید کردن. نشکنی. افسانه است. گفت از ژاپن گفت
گفت از ژاپن برات یکی از دوستام تازه از ژاپن اومده ژاپن گفتش که برات به به واسه من رژ لب آورده دستشون درد گفت نکنه عود ژاپنی آوردم پرسونال لیپ کریم این نرم کننده لب خدا رو شکر عوده عود سوزم داره چه خوشبوه این عود سوزشه اون عودشه کوچولو ان عودای ژاپنی کوتاه ان آروم پاره نکن چیزیو اینو نشون بدم بس که شما نمیبینید من همینجوری زل زدم بهش عود سوز مثلا دست شما درد بوهای نکنه. مختلف داره من خیلی سر در چرا؟ نیاوردم از بوهاشون زحمت کشیدین. بوی یاسمین و هلو و بقیه گلا رو داره بله آفرین اینم اینم جذابه بذاریم اینجا. واسه همین چیزا بهت میگم نمیدونیم بیشتر مهمونی بدی بیشتر کادو میارن یاد بگیر ماهی یه بار یه دونه ماسک صورت هم برام آورده با یه دونه رژ لب رژ لب از نیست کرم ژاپن لبه رسیده اینم بذار اونجا خب تو اینو برد و باز کن من اینه میریم برای باز کردن کادوی بعدی و من تک تک باز میکنم این بزرگه برای تو کوچیکه برای من اوه چه خوشگله خوشگله من به سبک خونمون خیلی عینا میاد آفرین جای چیه؟ بذار بخونم جای چیه دیگه برای گله پلانتر نوشته خیلی خوشگله خوشگله کنار هم من از این سبک خیلی خوشم آره میاد خیلی خوشگله دست شما میتونی در گل بذاری تو نکنه گلدون بعد حتی ارکیدامون هم توش جمع میشه تمش به تم خونمون میخوره آره بفهمید بعدی باز شود دیده شود بلکه پسندی اوه چه خوشگله این چیه؟ چیه؟ لیگ فیر کریستاله یعنی چی؟ باز کن ببینیم چیکار میکنم باش ولی خداییش آفرین چه چیزای عجیب غریبی واسه ما آوردی آره آدم هیچ وقت خودش نمیره اینا رو ایشالله که بخره. ما همونقدر تو چیزایی که میخوام واسه شما دفعه بعد در جواب بخریم دقت کنیم عجیب غریب تر بخریم آفرین چیزای یونیک جذاب اوه پگا اینو ببین این لیوانشه یه کاری میکنه قول چراغ جادوه از توش چرا؟ برای دیرین که یعنی آره فکر کنم خوشگله. یعنی چجوری؟ عکسشو نگاه کن اوه برعکس میذاری خب چرا؟ تمام شد دیگه خب وقتی اون چیه اونو بازش کن این لیوانه؟ سوراخه آره بغلاش سوراخه چی میریزی توش؟ ظرف دیرین که این جای مشروبات الکلیه شراب میخوای بریزی میریزی این تو بعد از اینجا میریزی این تو خب بعد واسه مردم میریزی بعد وقتی تمام شد خب اینجوری چرا باید با مردم از تو قیف بریزی خب از اونجا واسه میریزی مردم نمیریزی که شرابو میریزی تو این وقتی شراب میخوای بریزی تو این اینو میذاری اینجا که هوا وارد خیلی شراب نشه و کف نکنه اینجوری با سرعت کمتری بریزی این تو ظرف شرابه ظرف شرابه چقدر زیبا و قشنگ بسیار زیبا بعدش هم که تمام شد پیاله رو پهن میکنین روی پیاله دان آره جا پیاله ایه قشنگ بود خیلی خوشگله خب تموم شد تمام شد نمیتونم بگم می‌خواستی ادامه داشته باشه تمام شد خب معلومه تمام شد خواستم بگم کدومو دوست دارم ولی نمیتونم تصمیم بگیرم منم واسه همین اولش گفتم کدومو دوست داشتم من همه رو دوست داشتم این مام بابا که ازش میپرسی نه، کدوم مثل بچه دوست قدیما داشتی بود تولد میگرفتی پارچ و لیوان و ظرف شراب و مزه خوری و 2 تا دونه کوزه گلدون و و دیگه نمیدونم شکلات و جوریه دیگه همه عالی بودن همه خیلی خوب بودن من همه رو دوست داشتم گله رو دوست داشتم عاشق گلم ارکیده ها رو دوست داشتم خیلی خوشگله ولی واقعا ارکیده میبینم تن بدنم میلرزه برای اینکه من رفتم تحقیقات کردم بر عهده من بذار میگفت ارکیده وقتی گل داره قشنگه وقتی نداره یه سیخ میمونه باید ببری و باهاش مکالمه کنی و براش تلاش کنی که گل بده تا اینکه گلای پدر بهتری خودت در بده میاری برای اینکه 2 تا گل بده زندگی همینه تو پدر خودت در میاری برای اینکه 2 تا گل بده کی خودت به کی گل بده تو به من گل دادی چرا به تو گل بدم می‌خواستی مخمو بزنی حس میکنم خوابم میاد هنوز خستم
تو خستم نباشی خوابت میاد. خواب خوبه. خواب خوبه. یعنی فردا بریم سر کار؟ متاسفانه. ای روزگار. بریم زره دیگه، خونه کار داره. برمیگردیم در خدمت شما هستیم. چرا باید برگردیم در خدمتشون باشیم؟ بسته دیگه. آره کافیه دیگه. خونه رو که تمیز کردیم، مهمونی هم که گرفتیم، همه هم که دیدیم، کادوها هم که دیدیم. برین خونه هاتون دیگه، خجالت بکشین. آقا مرسی تا آخر ویدیو همراه ما بودین. تا ویدیوهای بعدی ایشالله ما یه روز بتونیم در خدمت شما چقدر باشیم. خوشحالیم این تجربه رو از اول تا اینجا با هم بودیم. یعنی شما یه هفته از قبل که ما شروع کردیم خرید کردن و کارهای مهمونی کردن و اینا رو خیلی سعی کردیم تا اونجایی که میتونیم. حتی من تنها براتون ویدیو گرفتم. آره همه رو دیدین، خیلی خوشحالیم و مرسی همراه ما بودین. شما یه ساعت ویدیو دیدین ولی ما یه هفته سر کارم رفتیم، حتی با این حالمون مهمون داشتیم. سر کار باید بریم. لاتاری درنده نمیشیم؟ میخوام با ادب باشم. چی کار کنیم پولدار شیم؟ هیچ کار کنیم. بله. پولدار نمیشیم ولی. نه. مراقب خودتون باشید. دوستتون داریم. کامنت یادتون نره ویدیو رو هایپ کنید. اون پایین یه گزینه است میزنی هایپ میشه و میتونید در هفته فکر کنم 3 تا ویدیو رو هایپ کنید، برامون بنویسین، لایک، حمایت. دستور غذاها رو براتون نمیذارم. ایشالا در ویدیوهای بعدی براتون لایو درست میکنیم. مراقب خودتون باشید. دوستتون داریم. ماچ به کلتون تا ویدیوی بعد.